سلام. قبل از هر چیز میخواستم ازتون تشکر کنم که بین این همه محتوای دیگه توی یوتیوب این کانال رو برای تماشا انتخاب کردید. برام خیلی با ارزشه که این همه دوستای ریاضی باز پیدا کردم. راستشو بخواین این ویدیو یه جور تلاقی بین علمای دیگه و ریاضیات، زیست شناسی و ریاضیات، و برای بار هزارم بهمون ثابت میکنه که ریاضیات در همه جنبه‌های زندگی ما نقش داره. پس خوش اومدین به مت‌باز. من صبام و از اینکه کانال رو هم سابسکرایب میکنین ممنونم. چگونگی شکلگیری صدف‌ها. در سالهای اخیر یک گروه پژوهشی در دانشگاه آکسفورد به رهبری درک مالتون دست گذاشتن روی یکی از جالبترین تحقیقات میان رشته‌ای. تحقیقاتی که دقیقاً در نقطه تلاقی زیست شناسی، مکانیک، هندسه و ریاضیات قرار میگیره. این پژوهش بر اساس یک سوال بنیادین آغاز شد. چجوری یه موجود نرمتن به این کوچیکی میتونه صدفی با چنین نظم، ظرافت و پیچیدگی بسازه؟ صدفی که نه تنها زیباست بلکه میلیون‌ها سال دوام میاره، به طوری که امروزه بخش بزرگی از سوابق فسیلی رو تشکیل میدن. صدف‌ها اونقدر در طول تاریخ حفظ شدن که یکی از مهمترین منابع اطلاعات در مورد گذشته زمینن. درک مالتون یک ریاضیدانه، پس به جای اینکه فقط از زاویه زیست شناسی به موضوع نگاه کنه، مسئله رو از نگاه ریاضی و فیزیک هم بررسی کرد. اون میخواست سازوکار شکلگیری صدف رو نه به صورت یک مشاهده در طبیعت، بلکه به صورت یک قانون در ریاضیات درک کنه. به همین دلیل به حوزه‌ای از علم وارد شد که امروزه بهش میگن زیست مکانیک ریاضی، Mathematical Mechanic Biology. حوزه‌ای که در اون موجودات زنده رو نه تنها با DNA و سلول، بلکه با نیرو، کشش، فشار و معادلات ریاضی هم مشاهده میکنن. الگوی جهانی صدف‌ها. خب مسلماً انواع مختلفی از صدف‌ها رو داریم، ولی اگر بخوایم یه ویژگی مشترک بین این همه مدل رو بگیم، اون ویژگی مارپیچ لوگاریتمیه. این الگوی مارپیچی شاید ساده به نظر برسه، ولی یکی از بنیادی ترین الگوهای طبیعته. از گرد و غبارها گرفته تا کهکشان راه شیری، از شکلگیری شاخ بزها تا توالی دانه‌های آفتابگردون، همشون به نوعی مارپیچ لوگاریتمی رو دنبال میکنن. حالا سوال اصلی درک مالتون این بود: چطور یک موجود کوچیک دریایی میتونه چنین الگویی رو با این دقت بسازه؟ آیا این الگو فقط نتیجه تکامله یا پشت اون مکانیزمی دقیق و قابل مدل سازی وجود داره؟ نرمتنان، معمارهای 500 میلیون ساله طبیعت. موجوداتی که صدف‌ها رو میسازن نرمتنانن. نرمتنان از قدیمی ترین ساکنان زمینن که بیش از 0.5 میلیارد قدمت دارن. در میان تمام انواع حیوانات، نرمتنان یکی از بزرگترین و متنوع‌ترین گروه‌ها رو تشکیل میدن. اونقدر بزرگ که بعد از بندپایان در رتبه دوم قرار میگیرن. علاوه بر این، یکی از غنی‌ترین سوابق فسیلی تمام تاریخ زمین رو هم دارن. وقتی زیستشناسا میخوان بفهمن یک نرمتن چجوری در طول زمان تکامل یافته، معمولاً به خود صدفش نگاه میکنن، نه به بدن جانور. صدف به نوعی دفترچه خاطرات تکاملشونه و به این سوالا جواب میده: چجوری فرم ایجاد شده؟ چگونه تغییر کرده؟ چه وقت پهن‌تر شده؟ چه وقت پیچیده تر شده؟ و چه وقت طرح‌های تازه‌ای روی اون ظاهر شده؟ اما این وسط یه مشکل بزرگ وجود داره. این که هیچ کس هرگز رشد یک صدف رو در زمان واقعی ندیده. هیچ فیلمی از لحظه ساخته شدن یک صدف وجود نداره. با این اوصاف نمیشه روی یک صدف آزمایش تجربی انجام داد. پس چطوری باید فهمید پشت این رشد چه اتفاقی افتاده؟
اینجا دقیقاً همون جاییه که ریاضیات وارد داستان میشه. ساختن یک چارچوب ریاضی برای چیزی که دیده نمیشه. از اونجایی که نمیتونیم رشد یک صدف رو مستقیما ببینیم، دریک مالتون تصمیم گرفت بره سراغ مدل سازی های ریاضی. برای این کار چند پارامتر واقعی قابل اندازه‌گیری وجود داشت. سرعت بزرگ شدن صدف، زاویه چرخش، میزان گسترش لبه رشد، هندسه پوسته و الگوهای تزئینی مثل خارها و برجستگی‌ها. دریک اومد این پارامترها رو به یک چارچوب عمومی تبدیل کرد. چارچوبی که با فعالیت واقعی بدن نرمتن هماهنگ باشه. یه اصل مهم در کاراش این بود که مدل ریاضی فقط نباید یک هندسه زیبا روی کاغذ باشه، بلکه باید نشون بده که در بدن واقعی جانور چه اتفاقی میفته. راز مهم: صدف فقط روی یک لبه رشد میکنه. اگر به یک گیاه نگاه کنید همه قسمت‌هاش رشد میکنن. اما صدف‌ها عجیبن. اونا فقط روی یک خط باریک در لبه پوستشون رشد میکنن. این یعنی کل صدف با تمام ویژگی‌هاش فقط و فقط از طریق انباشته شدن تدریجی ماده در یک خط باریک در لبه پوست ساخته میشه. اما همین مکانیزم ساده هم با تغییر در سرعت رشد، جهت رشد، میزان انحنا و سختی بافت میتونه صدها هزار شکل مختلف تولید کنه. به خاطر همینه که در طبیعت چنین تنوع عظیمی از صدف‌ها رو میبینیم. ورود به مرحله محاسبات، شبیه سازی صدها مدل صدف. وقتی چارچوب ریاضی ساخته شد، تیم پژوهشی وارد مرحله محاسبات شدن. پس الگوریتم‌هایی نوشتن که بشه صدف‌ها رو شبیه سازی کرد، بشه سرعت رشدشون رو تغییر داد، زاویه پیچششون رو دستکاری کرد و بشه دید که هر تغییر کوچیک چطور شکل نهایی صدف رو عوض میکنه. چیزی که پیدا کردن حیرت انگیز بود. تنوع طبیعی صدف‌ها دقیقاً قابل باز تولید با ریاضیاته. حالا جذاب‌تر هم میشه. راز شکلگیری خارها و تزئینات عجیب صدف‌ها. صدف‌ها فقط یک پوسته ساده نیستن. خیلی از اونا خار دارن، تیغ دارن، برآمدگی‌های زیبا و پیچیده دارن. به تمام این تزئینات طبیعی صدف میگن ornamentation. همه اینها باعث میشن که صدف فقط یک پوسته ساده نباشه، بلکه یک ساختار سه‌بعدی زیبا و البته پیچیده باشه. مثلا یک گونه معروف در صدف‌ها وجود داره به نام مورکس که خارهای اغراق‌آمیز و در عین حال دقیق دارن. حالا سوال این بود که این خارها چطور شکل میگیرن؟ مگه نرمتن میدونه کجا باید خار بسازه؟ پژوهش‌ها نشون دادن وقتی نرخ رشد بافت در لبه پوسته کمی نامساوی باشه، یعنی ممکنه در بعضی از قسمت‌ها کمی سریع‌تر رشد کنه و در بعضی از قسمت‌ها کمی کندتر. و از اون طرف هم بافت صدف کمی انعطاف پذیر و کشسانه، یعنی وقتی رشد در یک نقطه زیاد بشه بافت نمیتونه کاملا صاف باز بشه، اینطوری فشار در یک نقطه جمع میشه. همین باعث میشه نیروی مکانیکی روی اون منجر به تا خوردن، خم شدن یا برجسته شدن صدف بشه. و نتیجه تمام این فرایندها همون خارهایی هستش که روی صدف‌ها میبینیم. یعنی خارها نتیجه برنامه‌ریزی ژنتیکی مستقیم نیستن، بلکه نتیجه تعامل بین رشد و مکانیک ماده‌اند. به همین خاطرم هستش که تو دریاها و اقیانوس‌های مختلف گونه‌های مختلفی از صدف‌ها دیده میشن، چون شدت جریان آب و میزان شوری آب در اونها متفاوته. هر پاسخ یه سوال جدید. در پایان این پژوهش تیم دریک تونست اصول شکل‌گیری صدف‌ها رو توضیح بده. فرایند ایجاد خارها رو مدل سازی کنه و نشون بده که الگوهای صدف نتیجه قوانین مکانیکیه. اما برای هر پاسخی که پیدا کردن چندین سوال جدید به وجود اومد.
چرا بعضی از گونه ها خارهای منظم دارن و بعضی ها بی‌نظمن؟ چرا بعضی صدف ها تزئیناتشون در طول رشد تغییر میکنه؟ و آیا میشه تکامل صدها میلیون ساله صدف ها رو با ریاضیات پیش بینی کرد؟ این همون زیبایی یک پژوهشه که با یه سوال آغاز میشه و هیچ وقت تمومی نداره. چون همیشه سوالهای جدیدی وجود دارن و هر سوال یک در جدید برای کشف کردن باز میکنه.